برادران عزیز، مجاهدان آزادی در شهر اشرف، شخصیت‌ها و قانونگذاران محترم، دوستان گرامی، در دومین روز از گردهمایی ایران آزاد به همه شما درود می‌فرستم. این گردهمایی همزمان است با پیروزی بزرگ مردم و مقاومت ایران در تحریم نمایش انتخابات دیکتاتوری دینی. این انتخابات نمایشی توسط 88% از دارندگان حق رأی در ایران تحریم شد. این عزم مردم و مقاومت ایران برای سرنگونی رژیم آخوندی و آزادی ایران و ایرانی است. در غیبت توده مردم، وقتی انتخابات مهندسی شده این رژیم در دور اول به نتیجه نمیرسه و به دور دوم میفته، به روشنی علامت پراکندگی و تشتت و شقه در داخل رژیم و همچنین باندهای گوناگون آن است. اونچه تا همین جا برملا و ثابت شده این است که دیوارهای حافظ نظام سوراخ و پر از شکاف شده. آری، قیام مردم ایران در هر حال در پیش و در کانون اون یک مقاومت سازمان یافته قرار داره و به سوی یک تغییر بزرگ سیاسی و اجتماعی پیش می رود. در برابر قیام، خامنه‌ای از یک طرف سرکوب و جنگ رو حفاظ رژیم پوسیده خودش کرده، از طرف دیگه از حمایت و حفاظت سیاست مماشات استفاده میکنه. وقتی از مماشات صحبت میکنیم، تجربه تاریخی سیاست اروپا و آلمان نازی رو تداعی میکنه. اگرچه روند کنونی و وضعیت فاشیسم مذهبی حاکم بر ایران با اوضاع جنگ جهانی دوم در اروپا تفاوت بسیار داره، اما ماهیت فاجعه بار مماشات فرقی نکرده. فاجعه بار به معنای جاده صاف کردن برای نیروهای اهریمنی تاریخ. این در واقع به معنی خنجر زدن به آزادی، صلح، عدالت و مقاومت و حقوق بشر است. در یک سال گذشته شاهد ادامه سیاست باجدهی دولت‌های غرب به رژیم آخوندها هستیم. اون هم در حالی که این رژیم در داخل و خارج ایران با سرکوب، جنگ افروزی و تروریسم هر روز داره قربانی میگیره. مسابقه مشوق‌ها به آدمخواران رو در سوئد و بلژیک و فرانسه و آمریکا همه به چشم دیدند که تا کجا به بازار گروگانگیری و آدمربایی آخوندها رونق میده. این بیزنس دوران خمینی و خامنه‌ای که 45 سال ادامه داره و نظریه پردازان رژیم اون رو به عنوان نوع جدیدی از قدرت، فراتر از قدرت اقتصادی و فنی و نظامی، تئوریزه کردند. دولت‌های غربی مشتریان ثابت این نوع جدید بازار شدند و به قول مسعود به دموکراسی گروگانی تنزل یافتند. اما گروگان دائمی و قربانی همیشگی در واقع مردم ایران، حقوق بشر و فرشته آزادیه.
از اینجاست که همه مرزها رو زیر پا میذارند و به سرکوبگران قیامهای مردم ایران تجهیزات و نرم افزار میفروشند. نفوذ آخوندها و سرویس اطلاعاتی اونها در برخی پارلمان‌ها و دوایر غربی جای خود داره و همه دارن به اون اذعان میکنند. اما سوال اینه که راستی در مورد استخدام لابی‌ها و حامیان رژیم در برخی وزارتخانه‌های غربی چه باید گفت؟ این پهپادهای جنگی رژیم از کجا و چگونه ساخته شده؟ شگفتا که موتورش رو شرکت‌های اتریشی و کانادایی ساختند و به گفته نمایندگان کنگره آمریکا حداقل میگن 75% قطعاتش از بازارهای آمریکاست و دست کم 10 دانشگاه انگلیس در پژوهش‌های مورد نیاز اون همکاری کردند. روزگاری میگفتید که امتیاز دادن به آخوندها برای تقویت میانه‌روهای موهوم است. حالا بگویید ببینید آزاد کردن دیپلمات تروریست بمب دست و دشخیم قتل عام در گوهردشت برای تقویت چه کسی است؟ زمانی میگفتید دارید برای اصلاح فاشیسم دینی کار میکنید. حالا که با پاسداران موشک به دست زد و بند میکنید بگویید چه کسی را رفرم کرده است؟ راستی چه کسی را؟ در 4 دهه گذشته سیاستمداران غرب هر بار که امتیازی به آخوندها دادند بیشک در مقابل اون منافع تجاری یا دیپلماتیک معینی کسب کردند. اما وقتی که این تصمیم‌ها در بوته داوری تاریخ قرار میگیره روشن میشه که این سیاست بر کوتاه نظری و منافع زودگذر استوار بوده و در نتیجه هم به مردم ایران هم به مردم خاورمیانه و هم به صلح و امنیت جهان لطمات بسیار سنگینی وارد کرده. 17 سال پیش قاضی القضات انگلستان در حکم نهایی خود درباره لغو برچسب تروریستی علیه مجاهدین اون برچسب رو که دولت انگلیس از اون برای به دست آوردن دل آخوندها استفاده کرد غیر عقلانی توصیف کرد. توصیفی که در تمام وجود سیاست مماشات صدق میکنه. راستی آیا کودتا علیه دولت ملی دکتر مصدق عقلانی بود؟ همون که راه رو برای یک اختناق 25 ساله و بعد از اون نازل شدن هیولای خمینی باز کرد و خسارت بسیار سنگینی به صلح خاورمیانه وارد کرد که در نتیجه میلیون ها قربانی و میلیون ها آواره بر جا گذاشته. آیا لیست گذاری تروریستی مجاهدین اون هم به خواست دیکتاتوری دینی باج‌دهی به آخوندها نبود؟ دیدیم که بارها دادگاه‌ها در لوکزامبورگ، در لندن، واشنگتن، پاریس اون رو باطل شناختند. آیا بمباران مجاهدین در عراق به سود آخوندها نبود؟ و راستی این نیابتی‌های رژیم ایران که تمام منطقه رو فرا گرفتند اگر محصولات سیاست مماشات نیست پس چیه؟
در سال 1381 سایت‌های هسته‌ای سری رژیم رو افشا کرد. این یک نقطه عطف فوق‌العاده بود که شرایط رو برای پایان دادن به برنامه بمبسازی رژیم فراهم کرد. اما دولت‌های غرب با امتیاز دادن‌های مکرر فرصت کافی در اختیار رژیم گذاشتند تا هرچه بیشتر به بمب اتمی نزدیک بشه. موضوع دیگه در رابطه با سپاه پاسداران خامنه‌ایه. همه دولت‌ها از نقش شرارتبار سپاه به خوبی مطلع هستند. با این همه سوال اینه که چرا اتحادیه اروپا در تروریست نامیدن این هیولا اینقدر تعلل میکنه؟ آمریکا چرا 6 میلیارد دلار از دارایی‌های مردم ایران رو به رژیم داد؟ چرا به قول ظریف وزیر خارجه اصلاحاتی قبلی همین رژیم که چند روز پیش گفت آمریکا پیچ تحریم‌های نفتی رو شل کرد و بیش از 100 میلیارد دلار به جیب رژیم ریخت؟ از طرف دیگه توصیه به انگلیس برای اینکه سپاه پاسداران رو در لیست تروریستی نگذارد و توصیه به اروپا برای نرمش در مقابل برنامه هسته‌ای و ساختن بمب اتمی در ایران چرا؟ و راستی چرا؟ و هزاران چرای دیگر. سوال اینه که استراتژی این آقایان مماشاتگر چیست؟ یکی از جراید آمریکا نوشته بود که این استراتژی، البته اگر بتوان اون رو چنین نامید، این است که اجازه بدهید تهران وضعیت را تشدید و تشدید و تشدید کند و سپس مماشات و مماشات و مماشات کند. بله، این دور باطل 4 دهه سیاست مماشات غرب با فاشیسم دینیه که باید به آن پایان داده شود. سوال این است که آیا تاریخ این منطقه راه دیگری جز عبور از این ورطه پرخون و آتش نداشته و ندارد؟ آیا راهی نبود که در اون آزادی و صلح نصیب خلقهای ما بشه؟ آیا در مقابل خونریزی و ویرانی استبداد دینی راه حلی وجود ندارد؟ جواب این است که راه حل وجود دارد. جایگزین و راه حل را مردم ایران ارائه کردند. یک ایران آزاد بدون شکنجه و اعدام، یک جمهوری دموکراتیک با جدایی دین از دولت، برابری زن و مرد و خودمختاری ملیت‌های تحت ستم. در سال 1385 طرح 10 ماده‌ای مقاومت ایران برای یک ایران آزاد رو ارائه کردیم و گفتیم: 1. نه به ولایت فقیه، آری به حاکمیت مردم در یک جمهوری با رأی آزاد و کثرت‌گرا. 2. آزادی بیان، آزادی احزاب، آزادی اجتماعات، آزادی مطبوعات و فضای مجازی، انحلال سپاه پاسداران و نیروی تروریستی قدس، باز شخصی‌ها و بسیج ضد مردمی، وزارت اطلاعات، شورای انقلاب فرهنگی، همه گشت‌ها و نهادهای سرکوبگر در شهر و روستا و در مدارس، در دانشگاه‌ها، در ادارات و در کارخانه‌ها.
تضمین آزادی‌ها و حقوق فردی و اجتماعی طبق اعلامیه جهانی حقوق بشر، انحلال دستگاه‌های سانسور و تفتیش عقاید، دادخواهی قتل عام شدگان و دادخواهی قتل عام زندانیان سیاسی، ممنوعیت شکنجه و لغو حکم اعدام. چهار، جدایی دین و دولت و آزادی ادیان و مذاهب. پنج، برابری کامل زنان و مردان در حقوق سیاسی، اجتماعی، فرهنگی و اقتصادی و مشارکت برابر زنان در رهبری سیاسی، لغو هر گونه تبعیض، حق انتخاب آزادانه پوشش، ازدواج، طلاق، تحصیل و اشتغال و منع بهره کشی از زنان تحت هر عنوان. شش، دادگستری و نظام قضایی مستقل طبق معیارهای بین المللی مبتنی بر اصل براءت، حق دفاع، حق دادخواهی، حق برخورداری از محاکمه علنی و استقلال کامل قضات، الغاء قوانین شریعت آخوندی و بیدادگاه‌های انقلاب اسلامی. هفت، خودمختاری و رفع ستم مضاعف از اقوام و ملیت‌های ایرانی طبق طرح شورای ملی مقاومت ایران برای خودمختاری کردستان ایران. هشت، عدالت و فرصت‌های برابر در اشتغال و در کسب و کار و بازار آزاد برای تمام مردم ایران و احقاق حقوق کارگران، دهقانان، پرستاران، کارمندان، فرهنگیان و بازنشستگان. نه، حفاظت و احیای محیط زیست قتل عام شده در حکومت آخوندها. و 10، ایران غیر اتمی و عاری از تسلیحات کشتار جمعی، صلح، همزیستی و همکاری‌های بین المللی و منطقه‌ای. به نام مردم ایران که از فقر و اختناق به امان آمده اند و تشنه آزادی و دموکراسی اند، فریاد میزنیم ریاکاری و منفعت‌جویی برای حفظ دیکتاتوری دینی را بس کنید. کردن راه تغییر دموکراتیک در ایران دست بردارید. بگذارید مردم ستمزده ما سرنوشت و آزادی خود را به دست بگیرند. مردم و مقاومت ما هیچگاه و از هیچ طرفی در جهان نخواسته و نمیخواهند که برای تغییر رژیم در ایران مداخله کنند. به گفته مسعود، در امر سرنگونی رژیم خلق قهرمان
با فرزندان آزادی ستان کفایت است. از این رو به دولت‌های غرب می‌گوییم به مسئولیت‌های بین المللی تعطیل شده خود در قبال مهمترین تهدید صلح و امنیت جهان امروز عمل کنید. اکثریت 34 مجلس قانونگذاری و بیش از 4000 نمایندگان منتخب مردم آمریکا، کانادا، استرالیا و برخی کشورهای آمریکای لاتین، اروپا و کشورهای عربی و آفریقایی علاوه بر بسیاری از شخصیت‌های بین المللی و رهبران پیشین جهان حمایت قاطع خودشون رو از مقاومت ایران اعلام کردند. با سپاس و درود از همه اونها خواسته های مقاومت ایران را این چنین خلاصه می کنم: سپاه پاسداران و وزارت اطلاعات آخوندها را در لیست تروریستی بگذارید و عوامل و مزدوران آنها را از کشورهای خود اخراج کنید. با یک دادگاه بین المللی برای محاکمه سران رژیم اعدام و قتل عام اعلام موافقت کنید. فرار به جلو و پیشدستی خامنه‌ای و قضاییه جلادان برای محاکمه غیابی 104 تن از مجاهدین و مقاومت ایران را محکوم کنید. در فرصت کوتاه باقی مانده از دوره قطعنامه 2231 مکانیزم ماشه را فعال کنید. رژیم آخوندی را به عنوان تهدید مبرم صلح و امنیت جهان ذیل فصل 7 منشور ملل متحد قرار دهید. و سرانجام مبارزه مردم ایران برای سرنگونی رژیم استبداد مذهبی و نبرد جوانان شورشگر با سپاه پاسداران و اطلاعات آخوندی را به رسمیت بشناسید. درود بر همه شما.